سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. من رضام، یه جوون 25 ساله. توی یه خانواده‌ای دارم زندگی میکنم که هیچ وقت راحت نبودم. بابام آدمی نبود که سختگیر و حسود باشه. از وقتی که خودم رو شناختم میدیدم که بابام خیلی مهربون و دلرحمه. یه آدم حسابی. بابام اصلا مرد پولداری نیست، ولی تا دلتون بخواد یه مرد با اصالته، از یه خانواده با اصالت که درک و فهمشون از زندگی نسبت به آدمای دور و برشون خیلی خیلی زیاده. مثلا اگر برای کسی تو زندگیش مشکلی پیش بیاد، هر کاری که از دستش بر بیاد انجام میده تا مشکلشون رو حل کنه. توی فامیلمون برای خیلیا چنین کارایی رو انجام داده. هر طوری هست خودشو با آب و آتیش میزنه تا مشکل بقیه رو حل کنه. از لحاظ شغلی اگه بخوام ازش بگم، یه کارمند ساده بانکه با یه حقوق کم دولتی. یه خونه و یه پرایدم داریم. مثل خیلی از آدمای متوسط زندگی میکنیم. ولی اگه بخوام از مادرم براتون بگم، مادرم بچه شهرستانه. کلاً دیدش نسبت به زندگی شهری و یک سری از مسائل با پدرم متفاوته. نسبت به منم خیلی سخت گیره. منو از رفتن به خیلی از جاها منع میکنه و خیلی اذیتم میکنه. نمیدونم با این اخلاق مادرم باید چی کار کنم. هرچی هم که باهاش حرف میزنم و بهش میگم، تنها حرفی که میزنه اینه که زمونه خوب نیست و از راه به درت میکنن و هزار اتفاق برات میفته. چند وقت پیش دیگه خیلی خسته شدم. خیلی از اخلاق و رفتارش ناراحت شده بودم. تصمیم گرفتم با پدرم صحبت کنم. رفتم و جریان رو با پدرم در میون گذاشتم و بهش گفتم بابا، تو رو خدا یکم با مامان حرف بزن. مامان خیلی داره منو محدود میکنه. با کارا و رفتارش داره منو عصبی میکنه. من پسرم و تا این اندازه محدودیت به نظرم لازم نیست. هر روز که من میرم باشگاه با پسرای زیادی رابطه دارم. من هم از نظر درسی هم شغلی کار و برنامه خودم رو انتخاب کردم و دارم راه درست خودم رو میرم. ولی خب مامان فکر میکنه که گاهی وقتایی که دیر میام جای بدی میرم و برام مشکل ساز میشه. وقتی که حرفامو زدم بابام گفت پسرم، مادرتو درک کن. یکم بهش حق بده که رود حساس باشه. چون خیلی اتفاقا که تو جامعه میفته رو مادرت نمیبینه. به خاطر همین حرفای تو رو نمیتونه هضم کنه. پس بهتره که باهاش کنار بیای و هرچی باشه اون یه مادره. حس مادرانش همیشه دلنگرونته. دیدم پدرم واقعا خیلی هم بیراه نمیگه، ولی خب با حرفاش سربسته یه جورایی به هم رسون که هر کاری میخوای بکن برای پیشرفت زندگیت، ولی به دور از چشم مادرت که اونم متوجه نشه و اذیت بشه. دیدم که مهمترین نظر پدرم بود که گرفتم. از اون روز به بعد هر کاری میکردم خیلی از اونا رو که میدونستم اگر مادرم بشنوه اذیت میشه دیگه به مادرم چیزی نمیگفتم. هر موقع هم که حرفی میزد بدون چون و چرا قبول میکردم و میگفتم باشه مامان، چشم، خیالتون راحت باشه. مادرم هم دیگه خیالش راحت میشد و خوشحال بود که من دیگه گوش به حرفاش میدم. تا اینکه تو همین شرایط و اوضاع مادر بزرگم از شهرستان به مادرم زنگ زد و گفت من میخوام مینو رو بفرستم چند روزی بیاد خونه شما. دلش تنگ شده. اینجام که خبری نیست. مادرم هم گفت باشه مامان، مشکلی نداره، بفرستش بیاد. ولی خب مامانم روش نشده بود که به مادر بزرگم بگه که خونمون کوچیکه و 2 خواب بیشتر نداریم، که یکیش برای پدر و مادرم بود و یکیش هم برای من. طبق معمول هر موقع خاله می اومد خونمون می اومد تو اتاق من و با هم می خوابیدیم.
اون زمونا من کوچیک‌تر بودم، ولی الان دیگه 25 سالم شده بود. ولی خب با این حال چاره ای جز این نداشتم. خالم 10-12 سالی از من بزرگتر بود و هنوز ازدواجم نکرده بود. به هر صورتی بود قرار شد خاله یه هفته بیاد خونمون و شبا تو اتاق من بخوابه. چند روز بعد خاله اومد و بعد از سلام و احوال پرسی من رفتم تو اتاقم و خوابیدم. اصلا نفهمیدم کی خوابم برده بود، چون صبح زود باید بلند می شدم و می رفتم سر کارم. صبح شد و کارامو کردم و از خونه زدم بیرون. دیگه اون روز کلاً فرصت نکردم که خاله رو ببینم. اون روز من با یکی از دوستام قرار داشتم. من تئاتر با راحله آشنا شده بودم و حسابی دوستش داشتم. اون روز من و راحله با هم بازی داشتیم. تا شب تئاتر تمرین کردیم و دیگه شب شد. وقتی که رسیدم خونه خیلی خسته شده بودم. مادرم غذا پخته بود. رفتم و شامم و خوردم و رفتم تو اتاقم که بخوابم. ولی دیدم خاله آرایش غلیظی کرده و یه لباس باز و بدن نما پوشیده و روی تختم دراز کشیده. راستش یه نظر که نگاش کردم قلبم شروع کرد تون تون زدن. ولی خب وقتی که دیدم طاقت تو اتاق موندن رو ندارم از اتاق زدم بیرون. اومدم توی پذیرایی و روی مبل دراز کشیدم تا صبح شد. 2-3 روزی همینطور گذشت تا اینکه یه روز مادر بزرگم زنگ زد و گفت که حالم خوب نیست. بعدم به خاله گفت برگرد شهرستان. مادرم که حرف مادر بزرگو شنید با تعجب گفت نه مامان، نمیخواد مینو برگرده. مینو طفلی تازه این همه راه اومده و رسیده. بذار چند روزی بمونه تا حال و هواش عوض بشه. بذار من خودم میام. یه چند روزی پیشت میمونم و مینو هم اینجاست و حواسش به رضا و باباش هست. همینطور که مامانم با مادر بزرگم حرف میزد نمیدونم چه حسی توی وجودم بود که از رفتن مادرم و موندن خاله خوشحال بودم. ماجرا داشت همون جوری که من دلم میخواست پیش میرفت. مادرم و مادر بزرگ که حرفاشون تموم شد و گوشی رو قطع کردن، مادرم گفت رضا پسرم برای فردا شب برام یه بلیت بگیر که فردا برم شهرستان. منم با خوشحالی رفتم و برای فردا شب ساعت 10 شب یه بلیت اتوبوس برای مادرم گرفتم. مادرم رفت و یکم وسایلش رو جمع کرد و آماده سفر شد. منم با خوشحالی رفتم و یه زنگ به راحله زدم و بهش گفتم مادرم فردا شب داره میره شهرستان. اگه میتونی فردا قبل از ظهر پدرم خونه نیست. بیا یکم با هم تئاتر تمرین کنیم. من دلم میخواست راحله رو بیارم خونه تا اونم به خودم علاقه‌مند کنم، چون من به اون خیلی علاقه داشتم، ولی نمیدونستم که اون چقدر به من علاقه داره. دلم میخواست با رفت و آمدای خارج از تئاتر باهاش رابطه داشته باشم تا اونم یه جورایی به من وابسته و علاقه‌مند بشه. اونم خوشحال شد و قبول کرد. فردای اون روز من و خاله مامانم رو بردیم و سوار اتوبوس شد و رفت. وقتی که با خاله به خونه برمیگشتیم همه چیزو برای خاله تعریف کردم. چون ناچار بودم و خاله تو خونه بود باید از ماجرا با خبر می شد. خاله با شنیدن حرفام خوشحال شد و قبول کرد. اون شب من و خاله به خونه اومدیم و خوابیدیم. فردا صبح راحله اومد خونمون و کلی با هم وقت گذروندیم و حرف زدیم. کلی به هر دومون خوش گذشت. من که به خاطر اینکه به راحله بگم که دوستش دارم و این که تصمیم گرفتم امروز بیاد خونمون فقط به خاطر تمرین تئاتر نبوده و جریان رو براش بگم، خیلی از حرفام ناراحت شد. بعدم کلی بد و بیراه بارم کرد و از خونه زد بیرون. وقتی که راحله رفت از زدن حرفام پشیمون شدم. پیش خودم میگفتم شاید خیلی زود و سریع و بی مقدمه حرف دلمو زدم. ای کاش به این سرعت بهش ابراز علاقه نمی کردم. وقتی که متوجه اشتباهم شدم
فکر کردم که بهش زنگ بزنم و ازش معذرت خواهی کنم. ولی خب هرچی زنگ زدم راحله جوابمو نمیداد. خالم که از تو آشپزخونه منو زیر نظر داشت یه چایی برام ریخت و اومد تو اتاق. بعدم خندید و گفت رضا چرا خودتو انقدر اذیت میکنی؟ خیلی ناراحت شدی از برخورد راحله؟ بعدم باز با همون لبخند گفت تو انقدر عاشق این دختر شدی که اصلا حواست نبود که چه حرفایی داری بهش میزنی. من از تو آشپزخونه همه حرفاتونو شنیدم. بهش حق بده که از دستت ناراحت بشه. راحله یه دختر کم سن و ساله. نمیتونه اون کاری رو که تو ازش خواستی رو برات انجام بده. بعدم یکم مکث کرد و گفت حالا نمیخواد انقدر ناراحت باشی. من برات یه راهکار دارم. بهش گفتم چی میگی خاله؟ ولی با کمال تعجب خاله گفت منو به جای راحله قبول کن و هر چی که از اون خواستی من برات انجام میدم. راستش منم که با بودن راحله کلی به خودم و احساسم قول و قرار داده بودم نتونستم خودم رو کنترل کنم و به خودم امید دادم. اون موقع دیدم با خاله‌ای که 10-12 سالم از خودم بزرگتر بود روی تخت و تو آغوش هم خوابیدیم. وقتی که به خودم اومدم دیگه حالم از خودم به هم میخورد. حس عذاب وجدان داشت داغونم میکرد. سریع رفتم و یه بلیت اتوبوس گرفتم و به سمت شهرستان و پیش مادرم به راه افتادم. از اون روز به بعد به خودم قول دادم که هیچ وقت حتی با جنس مخالف محرم هم تو خونه تنها نمونم و اون روز به هم ثابت شد که سختگیری های مادرم تو سن و سال من بد که نبوده هیچ خیلی هم لازم و ضروری بوده. دوستان عزیز این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.